درود و وقتتان بخیر دوستان عزیز، اسمت اخگر هستم. عزیزان، در این ویدیو میخوایم براتون یک پروژه لندسکیپ کار کنم، یک لندسکیپ از طبیعت یا نچرال لندسکیپ. چیزی که شما در اسکرین فعلا میبینین نتیجه ای است که ما در آخر کار به دست خطا آوردیم. و همچنان عزیزان، قبل از اینکه پروژه شروع کنم میخوایم یک چیزی دارم براتون بگویم. چند وقتی است که ما در گروه افغان گرافیک دیزاینرز میبینم که بعضی از دوستا که گرافیک دیزاین بلد هستن، البته کلتان بلد هستن، کلتان خلاق هستن، کلتان بسیار کارتان خوب است، من تمام شما را تشویق میکنم، تمام شما کوشش کنین بیشتر از این خود برسانین. هر چقدر که شما در بخش گرافیک پیش برین، پیشرفت کنین، بر ما و بر خودتان و بر تمام هموطنان ما جای افتخار است. و من بسیار کوشش میکنم که یعنی ساحه ایجاد شوه که خلاقیت شما بروز کنه. پس لطفاً در گروپ با همدیگه زشت نباشین، با همدیگه زشت رفتار نکنین و فقط کوشش کنین که گروپ جایی باشه که تمام ما اونجا بیاییم و یک نظر بگیریم که اون نظر به ما سازنده باشه. فرضاً من نمیگم یک نفر اگه کارش خراب بود شما برازو بگوین کارت خوب است، نه خیر، بلکه برش امو مشکلش رو بگوین. شما که فرضاً میفهمین یک چیز خراب است، پس دلیلش هم برش بگوین که چرا او کار خراب است یا چرا کم کنه که او کار خوب شوه. کوشش کنین که در کل با همدیگه خوبتر رفتار کنین و فضای گروپ متشنج نسازین، خراب نسازین. خب بیشتر صحبت نمیکنیم، بریم کار خود شروع میکنیم. پروژه امروزی تبریک میبینیم. من فقط یک ورق A4 گرفتیم و چند رنگی است که من اینجا گذاشتیم و از این رنگ ها استفاده میکنیم. شاید امیر رنگ ها را استفاده کنیم، شاید رنگ هایی باش رنگ ها را تغییر بدیم. خب فعلا امیر رنگ ها را اینجا گذاشتیم، به احتمال زیاد شاید امیر را استفاده کنیم و گریدینتش را شاید استفاده کنیم. خب کمک من اینا را دورتر میمانم در این قسمت باشن که در اسکرین ما را مزاحمت نکنن و میرم هم لیر های از اینا را لاک میکنم و یک لیر را نو کرییت میکنم. خب طور که شما دیدین که ما چی جور میکنیم، ما چندین یعنی درخت ها داریم. اول باید اون درخت ها رو با وجود بیاریم و درخت ها رو رسم کنیم. ببینید چی میکنم، اول میام از این قسمت از بین شیپس ما رکتانگل شیپ میگیرم، یک مستطیل به شکل عمودی رسم میکنم و کوشش میکنم که امی قسمت بالای مستطیل باریک تر باشه نظر به قسمت پایینش. وقتی درخت هم رقم است، اگه شما دقت کرده باشین درخت پایینش کلانتر است و بالا که میشه خورتر میشه. البته تمام درخت ها را نمیگم، درخت هایی که ما سرش کار میکنیم، نمیفهم درخت کاج میگیمش چی میگیم، شاید نام شما غلط بگیم. خلاصه هم درخت هایی که شما در تصویر دیدین. خب حالا میخوایم که از طریق افکت برازی هم حالت را بتونم، یعنی برگ داره و این رو میفهمیم که ما نمیتونیم دانه دانه تمام برگ ها را رسم کنیم، چون ما پاپیولیت میکنیم درخت ها را، یعنی فرضاً صدها و هزارها درخت امکان داره که استفاده کنیم. چیزی که در اسکرین میاد کمتر است، ولی مو فیلینگ یا مو احساس که به بیننده میتیم و میاد که درخت ها بسیار زیاد است و دانه دانه ما اونا را رسم کردن نمیتونیم. به اون خاطر بچه میکنم و میرم برازی امو حالت را میتونم که مثل که درخت برگ و خلاصه شاخه داشته باشه. خب میریم در افکت، میریم اول میریم در دیستورت اند ترانسفورم و از اینجا میریم در قسمت رفنس. میبینیم رفنس همین قسمت های بغلش ما این حالت رو برش میتیم که یعنی این به شکل بسیار زیاد برق میداشته باشه. خلاصه میبینیم من این ویلیو رو کمک کم زیاد میکنم تا ببینیم به کدام حالت میرسه. فعلا رفنسش خوب است. خب اسموت باشه چه رقم است یا کارنر باشه خوبتر است. فعلا این رو اوکی میکنیم و میتونیم کمک کمترش کنیم. میره خب دیتیلش از دیگه دیتیل چقدر باشه، کم باشه، زیاد باشه، به نظر ما اما قدر دیتیل فکر میکنم که خوب است. و این قسمت بالا سایزش ها میتونیم کمک خرد و کلان کنیم و فکر میکنم که همین 5 سایز اوکی میگیم. دوباره یک افکت دیگه برازی میخوایم بتونم که بالایش خرد باشه، پایینش کلان باشه. این ما در آرک داره. ببینیم میریم در رپ آرک، arc lower، arc upper و arc lower رو میگیرم. ببینین arc lower رو وقتی گرفتم چه رقم شد؟ یعنی قسمت پایینش یک انحنا داد و قسمت بالایش طبعا خورتر میشه چون پایینش کلانتر شد، بالایش خورتر میشه. و اینجا رو ببینین دوستان، بعضی کسا درخت به این رقم رسم میکنن. مثلا ببینین این horizontal است. خب من در horizontal این فرضاً میتونم آرک بتم، اما آرکم هوریزونتال شد. یا فرضاً میتونم ورتیکال هارت بتم که این رقم باشه. که هیچ دارم کار نداریم، من اینو دیگه میارم، اینو دیگه قسمت میارم، ورتیکال خدا پیش میبرم. بله اینا رو فکر میکنم خوبتر شد.
و همچنان برای بندش هم میتونیم که کمک تغییر بدیم، فرزند میتونیم کلانتر کنیم، میتونیم خودتر کنیم. فکر میکنم که اگر که زیاد کنیم ببینید، اگر من ایره از قسمت وسط به بالا ببرم ببینید پینجا خب ایره صفر است، اگر صفر پایین ببریم ببینید چه رقم میشه، انحنای ما به این رقم میاید، به این رقم. و اگر ایره از صد به بالا ببرم ببینید انحنای ما به این رقم شد. یعنی در این قسمت شما سعی کنید نوک های درخت ها بالاست، بعضی از درخت ها تو میباشن و بعضی از درخت ها این رقم میباشن، یعنی شاخچه ها به طرف پایین میاین. این حالی چه رقم شما چه رقم درخت انتخاب میکنین او کار شماست. من فقط فعلا این رقم درخت رو میخوایم انتخاب کنم، یا دو دل هستم کدام شو بگیرم. برو امیره یه رقم شو میگیریم، پایی رو اوکی میگیم و در کنار از این من یکی دیگه جور میکنم و امیره کمک کلانتر میسازم و بخاطر از اینکه وقت ما ضایع نشه من ویدیو رو سرعت رو زیاد میکنم و چند درخت دیگه میره جور میکنم. خب یک دو دانه درخت دیگه جور کردم که فقط نمیخواستم که کلش کپی ببینیم، مثلا یا دو دانه چون کپی هستن شکلا قسمت پایینش اردیش به یک رقم، به خاطر من یارک همه که گردوات میکنم و به این شکل اینا رو میچینم. پخش و بلند باید باشن، یکیش پخش باشه یکیش بلند، چون درخت ها به شکل عادی به این رقم می باشن. بله این رو در اینجا میمانیم، این رو در این قسمت میمانیم، بله این رو در اینجا میمانیم. خلاصه هر کدام از اینا رو به این رقم استفاده میکنیم. تمام از اینا خب این دو ساید چندانه جور شد. فرضاً ما شما سعی کنید دیتیل از این معلوم میشه، اگر دور بریم فکر میکنید که درخت های واقعی است. اگر من خرد بسازم شما سعی کنید وقت خرد ساختم تمام از اینا خراب شد، به خاطر که فعلا این در حالت است که فانکشن سر از این کار میکنه. من میخوام این رو تبدیل کنم به اکسپندشان کنم، یعنی امیر به وکتورای تبدیل کنم که دیگه فانکشن سرش یعنی در حالت کار نباشه. میرم در آبجکت و میگم اکسپند اپیرنس، سکند اکسپند اپیرنس شد. حالا اگه من اینو خوردم کنم پس امور رقم بود که از اول. خب من اکسپند کردم اینا را، حال من از یک کپی میگیرم و در این کپی هم باز کلش دار کش میکنم که امیر رقم به نظم بسازم، یعنی رندوم باشه، قدر منظم نباشه که فامیله شده که فرزن جور شده در اینجا. تمام از اینا را بسیار کش میکنم که طرف دست راستم بالا بیایم، مثل که تپه در تپه درخت میباشه، طرف دست چپ پایین تر باشه. همون رقم اینا رو میچینم دانه دانه. دیگه این کار خودتان هست، شما میتونین که از مکده خلاقتر باشین، کارهای جالبتر انجام بدین، خوبتر انجام بدین، مناظر خوبتر انجام بسازین، چیزی که در ذهنتان میایه جور کنین. همین رقم بعد دیگه میتونین که کپی کرده برین، اگانتا را زیاد کنین، کم کنین، هر رقمه که خواسته باشین. بله درخت ها طبیعتا قدر نیست که تمامش همسان باشه، یک سایز داشته باشه، به خاطر معیار سایزش خورده کلان گرفتیم. خب فکر میکنم که امی قسمت همه قدر بس است، ایده اینجا میمونم. بله و به خاطر از اینکه خب درست دیگه مشکل نیست، ما حالا میخوایم که قسمت پایین خود کور کنم. میرم پنتول میگیرم از اینجا، اما پنتول کدام چیز خاص رسم نمی کنیم، فقط ببینید من میایم به این رقم یک کار میکنم که همین قسمت های سفید خالی مانده و سفید است از زیر درخت ها اینا کور شوند. و ببینید حالا شفته گرفتم خط راست رسم میکنم و خط راست خود کلوز میکنم، این رسم شد، دقت کنید رسم شد. بله من ایره در اینجا تاور میمانم که بله خب درسته. و همچنان مخواهم تمام درخت های خود بازم انتخاب میکنم، تمام درخت ها رو انتخاب میکنم به غیر از همین قسمت پایینی که ما ایره برش جور کردیم. کنترل A بله دی سیلک کنم امیره و از این من کلش کنترل G میکنم، تمام درخت ها در یک گروپ هست و یک کپی میگیرم از این درخت ها. به این شکل در قسمت پایینش فرضاً میتونم که بانم رو میرقم و همچنان یک کپی دیگه از این میگیرم و اینا رو خودتر میسازم.
رایت کلک میکنم و میگم ترانسفورم رفلکت کپی نه امی خودش باشه. اوکی ایرم در این قسمت میمانه. توجه شدیم دو سایدیز این حاله. خب این درخت هایی که بیرون از ساحه هست اینا را پاک میکنیم. فرضاً چند درخت هست که بیرون آمده اینا را پاک میکنیم و این درخت هایی هست که در این قسمت ما داریم. دوباره هم میرم پن طوله میگیرم و برازی هم امی رقم یک یک شیپ میکشیم و وقت را دیگه رنگ ازی معلوم شد و فقط فعلا رنگ آمیزیش نمیکنیم. فقط من یک رنگ را فعلا برش انتخاب میکنم همچنان برای درخت هایی که امی رنگ دارن و دوباره میبخشیم آیدراپر را میگیرم و این رنگ را برازی هم میتونم که این با این معلوم شد و تمام ازی هر دوی ازی را انتخاب میکنم و اینا را مندازم در قسمت پایین ازی شیپ های ما. خب من دوباره فکر میکنم که ایده ای جامد قسمت پایین ما ای از که بالا میبره. این انتخاب کردیم. فکر میکنم که اینه میرم باید از اینجا بکشم و اینه هم روی از اینال دارم. بله اینال صحیح شد. خب اینال یک کار دیگه میکنیم میریم و درخت کوههای خود را رسم میکنیم و کمک اینا را پایین تر میاریم. خب اینا میریم کوه ها را رسم میکنیم. با خاطر کوه ها من چی میکنم؟ من میایم از این قسمت دوباره پن طوله میگیرم و این دفعه دیگه با خاطر رسم کردن کوه ها ببینین من میرم رنگ سیاه را بر استروکش میگیرم و فلش را فعلا هیچ چیز نمیخوایم باشه. فقط میخوایم که یک چیز رسم کنم و اون را کجا رسم میکنم؟ قسمت پایین یا میتونم کوه ها را کاملا در لیر دیگه رسم کنم و این لیر یک قسمت پایین قرار بدم. خب فعلا اینجا باشه، فعلا لیر در جای خود باشه، لیر قایم میکنیم و اینجا بریم. این حاله رسم خود شروع میکنیم. این لیر دیگر را که درخت هاست را لاک میکنیم در اینجا رسم خود را میکشیم. یکی شفت اکس میزنیم که رنگ بگیره. رنگ از اینجا فعلا یک رنگ را از اینجا برش میتونیم. مقصد رنگش فاینل نیست و رنگ آمیزی میتونیم اینا را. خب یک رنگ برای اینجا دادیم. حال امی رقم یکی دیگه میخواییم رسم کنم. یک قسمت میایم باز این دفعه این هم میگیریم و یک رنگ دیگه برش میتیم، رنگ نارنجی مثلا. و این هم به توجه باشیم که این در قسمت پشت سره از این رنگ دیگه است. خب این چی هست که ما اینجا انتخاب کردیم؟ چی داریم در اینجا؟ خوش هرچی که از پاکش میکنیم چیز اضافه بود. خب من این را پایین تر میارم یک ذره و یک دانه کوی دیگه هم در این قسمت میخواییم رسم کنیم، در این قسمت بین درخت ها و این کو. اونه چه رقم رسم میکنیم؟ یک رکوی هست که خب بله و رنگ از این هم یک رنگ خلاص یک چیز یک رنگ برش میدیم. در قسمت پشت سر ببینید شما برسه کنید ما یک آفتاب میخواییم در اینجا داشته باشیم. میریم دایره رو میگیریم و یک فقط یک دایره سفید فعلا آبی از دایره خیر است و یا باید کاملا در پشت سر تمام چیزا باشه. یک دایره رسم کردیم. این دایره ما سفید می باشه فعلا هم این رنگ باشه که قابل تفکیک باشه. میریم یک رکتنگل میگیریم و آسمان در این قسمت رسم میکنیم و چون این از طرف روز است و آسمان از طرف روز میفهمید که اینم در آسمان کاملا در پشت سر بردیم. من اول این دایره را که برای خورشید رسم کردیم و میرم انتخاب میکنم و رنگ سفید برش میتونم که در آسمان قابل تفکیک باشه. این حالا چون این حالت غروب است
باید رنگ آسمان هم حالت غروب داشته باشه. اینا رنگ هایی که ما اینجا ترتیب کردیم، همین رنگ ها رو میگیریم و گریدینت خود هم اینجا میسازیم. خب مثلا ببینیم، خب من انلاک میکنم اینا رو. از این اول ما یک گریدینت کار داریم، از این میسازیم. چه رقم میریم در بخش گریدینت، در گریدینت رفتیم، فعلا گریدینت فعلی ماست. این انتخاب میکنم یک طرف شد، دبل کلیک میکنم سرش و خب میتونیم بیم این انتخاب کنیم. باز دیگه شو میتونیم سر دبل کلیک کنیم، باز اینو میگیریم و بیم این انتخاب کنیم. یک گریدینت شد و همچنان این گریدینت خودم میخواییم که از بالا و پایین باشه، از بالا و پایین. خب این اوکی میگیم، دوباره گریدینت انتخاب میکنم و از بالا و پایین کش میکنم. بله صحیح، باید دقیق باشیم که خرابی نشه. خب این برای آسمانی را استفاده میکنیم. دوباره من این را انتخاب میکنم، یک قطع قصد جمعانه میگیرم، یک کلک میکنم. خب دوباره من این را خب سواتش را واز میکنیم. سواتشز کجا موندیم؟ سواتشز میاییم و امی گریدینت خود را در اینجا اضافه میکنیم. در اینجا اضافه شد. آلما میرم آسمانه، چیزی که بر آسمان ماندیم انتخاب میکنیم و سر دمی گریدینت یک کلک میکنیم. فعلا گریدینت ما به شکل افقی است. ما این را میخواییم عمودی بسازم. دوباره میرم گریدینت تول از مین منیو را انتخاب میکنم، از بالا و پایینی را کش میکنم و این فعلا جور شد. خب خوشیده فعلا غرض نمیگیریم، میمونیم با دقیق ضرورت داشتیم رنگش را تغییر میدیم. خب این آسمان همین رقم میمونیم فعلا. ما حال میخواییم برای از این کوه ها یک گریدینت جور کنم. ببینید من میرم یک گریدینت میخوام جور کنم، ولی رنگ های دیگه داریم، میخوایم که یک کمبینیشن خوب رنگ ها باشه. به اون خاطر ما چی میکنم، ما میایم یک دونه از این کپی میکنیم به یک دیگه شه و این گریدینت میتیم. این گریدینت ما را گریدینت برش دادیم، سر از این دبل کلک میکنم و از این قسمت ما میایم و یک این رنگ انتخاب میکنم، یکی هم این رنگ انتخاب میکنم و حال امی رنگی که جور شد ایرم در اینجا اضافه میکنیم. دوباره میریم کور انتخاب میکنیم و امی گریدینت برش میتیم. دوباره میریم گریدینت تول انتخاب میکنیم، از بالا و پایین، از بالا و پایین. خوب نتیجه نمیتیم، میخوایم رنگ زیاد به بالا باشه، پس از پایین به بالا. بله فکر میکنم که خوب تر است. فعلا امی رو میمانیم، باز میریم این دیگه رو میگیریم. بر از یام یک گریدینت دیگه میخوایم جور کنم برای از این آبی. خب ای آبی رم ایستو آوردیم، بر از او امی گریدینت اپلای میکنم و باز امی گریدینت خودم میریم چنج میکنیم. فعلا این طرفش که این رنگ زرد باریک است این میمانیم، رنگ زرد ضعیف. البته این قسمت دیگهش که رنگ پرپل است این سرش دبل کلک میکنم. خب باز دبل کلک میکنم که واس شده، واس شد پس رفت. بله آیدراپر رو میگیریم و به این قسمت دیگهش این رنگ رو میتونم، رنگ تقریبا آبی. یعنی این رنگ و این رنگ قدر با هم دیگه تفاوت زیاد ندارن، ولی به کار ما خلاصه همین چیز خواستم که انتخاب کنم. حالا میرم دوباره یک کوه دیگر انتخاب میکنم، این رنگ دیگر رو برش میتونم و باز میرم گریدینت تول انتخاب میکنم و این از پایین به بالا میبرم. شما سعی کنین حال فرق از این چی هست، اگر پایین به بالا باشه بالا پایین. این تو به نظر میرسه که این قسمت هایی که رنگ آسمان رو دارن، این قسمت ها غبار دارن، یعنی کوه بسیار زیاد بلند است و این قسمت هایش غبار داره و این قسمت هایی که بالای بالا رو ما میتونیم که واضح ببینیم، به خاطر از اینکه هم ای که از سطح ابر به بالاست و هم ای که روشنی خورشید اونجا رو واضح تر میسازه، لایت بیشتر داره. ولی قسمت های پایینش چیزی که در طبیعت هم میرقم است. فرضاً شما اگه کوه رو ببینین از بسیار فاصله دور، قسمت پایین از او رو نمیتونین خوب ببینین، ولی قسمت های بالای از او رو خوب میتونین ببینین. قسمت های پایین از او در امو شکل داره که آسمان داره، ولی قسمت های بالایش واضح دیده میشه. خب این شکل بود که ما فعلا در اینجا استفاده کردیم. حالی کوه دیگر هم که در اینجا داریم که البته این شارپ است، نقطه است، من همین رقم خواستم رسم کنم و اگر خواستیم تغییرات درش میاریم. فعلا همین میخوایم که رنگش رو برش بتم. خب برای از این کوه هم میخوایم که این رنگ که برای پشت سر داریم ایره بتم، رنگ پرپل البته، این ایره ایره برای از این کوه هم میتیم و دوباره میریم و گریدینت تول میگیریم و گریدینت از پایین به بالا میبریم، از پایین به بالا. بله خب این کوه را باید یک کمک سرش کار کنیم که من کار میکنم. خیر از فکر میکنم که این رنگ قدر برش خوب نمیگه، این رنگ برش خوب تر میگه. بله این رنگ خوب تر از برش
بخاطر که تقریبا مثل از ایکو است. و اگر یک رنگ دیگه بسازیم چطور است؟ یک گردینت دیگه بسازیم، مثلا گردینت که از این رنگ استفاده کرده باشه. خبیره اینجا آوردم، دوباره میرم برای یک گردینت میتونم و این گردینت خودم تغییر میتونم. دبل کلیک، بله شدید، دودانه شده. یکیش رو اصول میکنیم، فکر میکنم که باز سر از این دبل کلیک میکنم. مطمئن میسازم خودم که رنگ درست انتخاب کردیم. وقتی که رنگ زد تیره است و به نظر من اینقدر تیره به نظر نمیرسه. او بله، من اشتباه کرده بودم اول، اینا صحیح شد. این رنگ هم گردینت هم یکی ازش سیف میکنیم، میریم این دفعه همی کوره میگیریم و همی رنگ برش میگیریم. بله، سر از این بازم کار خواهد کردیم. و حال ماند این قسمت های دیگه که ما داریم در اینجا، درخت هایی که هست. خب این درخت هایی که کاملا پیش هستن، این درخت هایی که اینجا هستن، اینا رو فرضاً ما میتونیم که رنگ سیاه رو برشان بدهیم. من یار لاک کردیم به نظرم. او بله، من یار لاک کردیم. این انتخاب میکنم که درخت هایش مکمل. برای از این نمیخوایم 100% سیاه باشه، برای از این میخوایم که یک رنگ باشه که تقریبا نزدیک به سیاه باشه. به خاطر چی نزدیک به سیاه باشه؟ به خاطر از اینکه فعلا کار ما با نورهای است که در قسمت پیش است. و اگر شما به شکل واقعی، یعنی اگر در نچر برین و همین رقم یک عکس در عین غروب بگیرین، دیتیل از این چیزایی که در نزدیک شماست قدر واضح دیده نمیشه. من ایران باز برتان نشان ها دادم. خب من ایران البته در عکاسی، در اگان پروژه عکاسی که دارم، بازور برتان نشان میدم. خب من ایران رنگ دادم، نه این رنگ درست نیست، زیاد تیره نیست، از این که باید تیره تر باشه، مایل به سیاه باشه کاملا. بله، اینا رو فکر میکنم که صحیح شد. و این رنگ ها هم امی رنگ میگیرن. خب من ایران کپیش هم میگیرم در اینجا که آسان تر بتونیم استفاده کنیم. و حالا این دیگه ماند، ایران کنترل جی میکنیم که کلش یک گروپ شوه. و برازی هم یک رنگ دیگر رو میخواییم بتام. ببینید امی رنگ را که در اینجا ما داریم، مثلا خب این رنگ را که در اینجا انتخاب کرده بودیم، از او کده کمک روشنتر، زیاد روشن نه، یک کم روشنتر مثلا. خب این انتخاب میکنیم و قطر چکان رو میگیریم، آی دراپر اینجا سر رو کلک میکنیم و این رنگ های ما جور شد. این رنگ هایی که در اینجا هم داریم یا هم دیگه تقریبا همه چیز صحیح است. خب حالا به خاطر از اینکه این قسمت هایی که از تصویر بیرون مرا آمده و قسمت هایی که خراب است جور شوه، من یک ماسک جور میکنم. ببینیم، من میرم یک رکتنگل میگیرم، فکس اندازه همی خود صفحه A4 خود رسم میکنم. و حال چی میکنم؟ ببینین فعلا تمام رسم ما در اینجا است، یک مقدارش هم خود در اینجا است. حال چی میکنیم؟ میریم و یک لیر نو جور میکنم. امی باکس که دارم دوجه مندازم، میتونم که امور رقم کار بکنم، ولی من ترجیح میتونم که این رقم میکنم. عرصی از را انتخاب میکنم، رایت کلک میکنم، میگم میک کلپنگ ماسک. حالا شما سعی کنین اندازه از نمو ماسک ما فعلا کل چیز جور شد. دوباره میرم و میخواد ماسک ما را انتخاب میکنم و یکمه که سایدش کلانتر میسازم. امی خود ماسک ما هست. بله، خب یک کار دیگه میکنم. فرضاً می قسمت پایین شما میبینید درخت های سیاه، رنگشون سیاه ایجا، ما اینا رو داریم. بله، کلش انتخاب میکنم. اولی گیار پیش میارم، یعنی این رقم سر باشن، پیش آوردمشان، انتخابشان میکنم. دوباره یک کمک اینا رو، یک کپی دیگه هم از اینا میگیرم. بله، یک کپی دیگه از اینا گرفتم و یک کمک اینا رو خرد میسازم. شفت همراهشان گرفتیم، یک کمکی هم به این شکل. و به خاطر که نمیخوایم که این رقم باشه، یعنی ببینین کپی از این باشه، من این ترانسفرم رفلکت میکنم که بالا و پایینیشان فرق کنه. این هم انتخاب میکنم، این هم انتخاب میکنم، مردویشه بیارم در این قسمت یا فرزند در این قسمت. بله، این فعلا سه لایه تمام درخت های ماست. و بازم من یک کار دیگه میخوایم بکنم. خب اینا خوش شد، بغیر از اینا دوباره میرم و تمام بله درخت هایی که داریم، درخت ها را خودش انتخاب میکنم. یک کمک اینا را پایین تر میارم، زیاد بالا نباشه.
وقتی که میخوایم سر کوههای هم در دوام کار کنیم، بیارم پایین تر بیارم. بله، این حال کوههایی که داره میبینیم، میرم انکاتول را فعال میکنم یک کمک یاره زاویه میتونم. بله، دوستان عزیز، برای پروژه امروز همه قدر بس است. دیدین که چی کار کردیم، تمام طریقه را شما یاد گرفتین، حالا میتونین خودتان همین کارها را انجام بدین و همینطور چیز را به وجود بیارین یا کرییت کنین یا ایلستریشن را رسم کنین. از این قدر کوشش کنین که دقیق تر باشین. من قدر ببینین کوها قدر دقیق نیست دیجا، فرزن درختها را قدر من زیاد سرش کار نکردم، دقیق کار نکردم، نخواستم ویدیو طولانی شود بخاطر که در افغانستان پلی کردن ویدیو یوتیوب قدر آسان نیست و زیاد مصرف داره. به اون خاطر خواستم که کوتاه‌تر باشه و ازتون خواهش میکنم که حیث کارخانگیتان یا به شکل کارخانگیتان یک دیزاین داشته باشین و در اون دیزاینتان حتما همیتو یک لندسکیپ باشه و کالر پلیت خودتان انتخاب کنین، هر کالر را که میخواین و تمام پرسپکتیف در نظر بگیرین، تمام موضوعات دیگر که مربوط لندسکیپ میشه که براتون تشریح کردم اونا رو هم در نظر بگیرین و دیزاین تان در گروپ افغان گرافیک دیزاینرز حتما نشر کنین. فرضاً اینو میتونیم که تا خورشید یک گریدینت دیگه براش بدیم سفید نباشه. این کار شماست، کار ماست، میتونیم بهش تغییرات بریم بخاطر اینکه ما کرییت کردیم. خب دوستان عزیز، ویدیوی امروز همه قدر بود، امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً تمام کارخانگی ها را انجام بدین و اگر علاقمند به خواندن کتاب هستین میتونین که صفحه تلگرام مرا فالو کنین که من در او کتاب پست میکنم، هفته یک یا دو کتاب. و همچنان عزیزان که علاقمند هستن مرا در سوشل میدیا فالو کنن، میتونن مرا در فیسبوک اسمت اخگر سرچ کنن، صفحه فیسبوک مرا لایک کنن، میتونن مرا در اینستاگرام اسمت اخگر سرچ کنن، صفحه اینستاگرام مرا فالو کنن و از همه مهمتر میتونن مرا در یوتیوب اسمت اخگر سرچ کنن و چینل یوتیوب مرا سابسکرایب کنن. دوستان عزیز، تا ویدیوی بعدی، تا پروژه بعدی، وقت خوش میخوایم براتون و خدا حافظ شما.